اینجا بازار بزرگ همدان است، از معروفترین و قدیمی‌ترین بازارهای همدان و ایران. بنای این بازار به دوره قاجاریه برمیگرده، ولی بنای اولیه این بازار خیلی قدیمی تر از این تاریخه و به خاطر قرار داشتن در مسیر یکی از جاده‌های ابریشم از قرن‌ها پیش یکی از مهمترین مراکز مبادلات تجاری بوده. بازار بزرگ همدان حدود 38 راسته بازار و 26 سرا داره که به نوع فعالیت و مؤسسشان نامگذاری شدن که تعدادی از این بازارها مسقف هستند، از جمله راسته بازارهای مسجد جامع، قصاب‌ها، قنات‌ها، نخودبریزها، کفش‌دوزها، حلاجخانه و سمسارها. معماری و سقف این بازارها مثل بازار اغلب شهرهای ایران از معماری خاصی برخورداره و تمامی بازارهای همدان در حول محور مسجد جامع ساخته شدند. تجار و بیشه‌وران نماز ظهر و عصر رو توی این مسجد اقامه می‌کردند و می‌کنند. این بازار از زمانهای قدیم تا الان مرکز توجه مردم همدان و گردشگران بوده و نیازهای اساسی مردم تا سوغاتی و صنایع دستی رو فراهم می‌کنه. و توی این ویدیو من یکی از راسته‌های این بازار رو با شما به اشتراک می‌ذارم. برای رسیدن به این بازار اول باید به استان همدان و بعد به شهر همدان برید. بازار تو خیابون اصلی محدوده خیابان‌های بابا طاهر، اکباتان و شهدا قرار داره. اگر از این دسته ویدیو خوشتون میاد سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا وقتی ویدیوی بعدی منتشر شد مطلع بشید. اگه سوالی یا نظری داشتید تو کامنت ها بهم بگید. ممنون که همراه من هستید. لایکتون نره. یک کیلو 20000 شیر گلاب 1 کیلو 20000 20 منگیلا ما اشکال نکرد
پرداخت کنم، هر جایی پول رو پرداخت کنم. باشه یه دونه. Lütfen